تا حالا فکر کردید که اگه ایالات متحده امریکا بعد از بلندپروازیایی که داره میکنه دیگه متحد نباشه چی میشه؟ اگر تگزاس و کالیفرنیا تانگاشون رو به سمت کاخ سفید بفرستن و رئیس جمهور امریکا تبدیل به یه دیکتاتور بشه چه جهنمی به پا میشه؟ امروز میخوایم بریم سراغ جنجالی ترین، پربحث ترین و شاید ترسناک ترین فیلم سال 2024 که خیلی‌ها میگن یه پیشگویی از آینده نزدیک امریکاست. فیلمی که صداش کل دنیا رو لرزوند، یعنی فیلم جنگ داخلی. این فیلم سال 2024 اکران شده و انقدر واقعی ساخته شده که انگار دارید اخبار سال 2030 رو میبینید، نه یه فیلم سینمایی. داستان تو آینده نزدیک اتفاق میفته. امریکا متلاشی شده، 19 ایالت اعلام استقلال کردن و ارتشای شورشی تگزاس و کالیفرنیا دارن با سرعت به سمت واشنگتن دی سی پیشروی میکنن تا رئیس جمهور رو بکشن. تو این وسط ما با یه خبرنگار جنگی همراه میشیم که میخوان قبل از سقوط کاخ سفید آخرین مصاحبه رو با رئیس جمهور بگیرن. اونها بعد از جاده‌ای رد بشن که دیگه قانون توش معنی نداره، هر کی اسلحه داره رئیسه. تکان دهنده ترین سکانس فیلم جاییه که یه سرباز با خونسردی تمام اسلحه رو میگیره سمتشون و میپرسه تو چه جور امریکایی هستی؟ این فیلم پر از صدای انفجارهای کرکننده، تیراندازی‌های واقعی و سکوت‌های مرگباره که نفستون رو بند میاره. این فیلم نمره 7.1 از 10 رو کسب کرده که برای یه فیلم سیاسی اکشن نمره فوق‌العاده‌ایه. منتقدات طراحی صدای این فیلم رو شاهکار دونستن، یعنی اگه با هدفون یا باند خوب ببینید انگار وسط میدون جنگید. تو ژانرهای جنگی، اکشن، دلهره‌آور به صورت کلی جا میگیره. نسخه دوبلش منتشر شده و دوبله انصافا با کیفیتی هم داره. فیلم جنگ داخلی برو بچ یه فیلم اکشن معمولی نیستش، یه هشداره، یه تصویر وحشتناک از اینکه چطور تفرقه میتونه یه ابرقدرت رو به خاک سیاه بشونه. اگر میخواید ببینید سقوط امریکا چه شکلی میتونه باشه، این فیلم رو به هیچ عنوان از دست ندید. شما چی فکر میکنید؟ به نظرتون امریکا داره به این سمت میره یا نه؟ لطفاً کامنتش کنید. خیلی مخلصیم. خب بریم سراغ آپدیت سوم، این که این فیلم ها و سریال ها رو از کجا دانلود کنیم. اگر رایگان میخواید برای بحث سایت، برید سراغ سایت فیلم تو مدیا که کافیه سرچ کنید توی گوگل. آدرس های مختلف داره، به صورت رایگان میتونید دانلود کنید، 2 زبانه و بدون حذفیاته. اگر حاضرید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، همون سایت های قدیمی همچنان پاورجان، یعنی آوا مووی، دیبا مووی، دیجی مووی و زرفیلم، که از نظر خودم نسبت به بقیه‌شون آوا مووی و زرفین توی بحث سایت بهترن. دیبا مووی گستردگی بیشتری داره و به روزتره. نسخه دوبله رو همشون دارن و 2 زبانن بدون حذفیات. برای بحث اپلیکیشن، اگر رایگان میخواید، اپلیکیشن های لیمو و الماس تیوی همچنان دارن به کار خودشون ادامه میدن که هر دوتاشون داخل کانال تلگرام که لینکش هم این پایین براتون هست قرارش دادم و میتونید استفاده کنید. رایگانن دیگه، ولی خب زیاد جالبم نیستن. خب اگر حاضر باشید اشتراک کمی رو پرداخت کنید، اپلیکیشن های سابق همچنان کار میکنن. یه اپلیکیشن زرفیلم و آوا مووی و 2 تا اپلیکیشن جدید هم آمده. یکیش اپلیکیشن بلبل جان ورژن دومه که باهاش کار کردم، خودم زیاد باهاش ارتباط نگرفتم ولی میتونید استفاده کنید. تمامشون اشتراکی ان اینا. حتی بلبل جان ورژن 2 هم باید اشتراکشو پرداخت کنید که چون اوایل کارشه کمی هزینه کمتری داره تو پلی استور. در حال حاضر من پیدا نکردم، به خاطر همین زیاد نمیتونم با خیال راحت ازش استفاده کنم در حال حاضر. اپلیکیشن چهارم که با اشتراک پایینتری، اپلیکیشن مووی لیکس که داخل کانال تلگرام قرارش دادم. اونم اپلیکیشن خوبیه نسبت به این 3 تای قبلی که با اشتراک بودن. مووی لیکس به نظرم رابط کاربری بهتر و روونتری داره و انتخاب با خودتونه. اگر اپلیکیشن و یا سایت بهتر از اینایی رو سراغ دارید، لطفاً برای من و بقیه برو بچ کامنت کنید. خیلی مخلصیم.